از کوروش تا پهلوی 2500 سال. 2500 سال تاریخ شاهنشاهی ملت ایران از 7000 سال تمدن جهانتاب ایران. فروردین ماه 2535، آفتاب 2535 نوروز بر پرچم شاهنشاهی و بر مظهر سرافرازی های ملت ایران. یک شنبه 1 فروردین ماه 2535، ساعت 10:50 پهلوی دوم اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و اولیاحضرت شهبانو فرح پهلوی و والاحضرت همایون ولایت عهد در آرامگاه بنیانگذار شاهنشاهی پهلوی. امروز روز سپاس ملت ایران. سپاس ملت ایران از 50 سال رهبری و فرماندهی شاهنشاهان پهلوی که ایران را دگرگون ساختند، که ایران را برای بازیافتن روزگار بزرگی‌ها و عظمت‌ها آماده می‌کنند، که آینده پایدار و درخشان را برای تمدن بزرگ پی می‌نهند.
نخست وزیر و دبیر کل حزب رستاخیز ملت ایران در پیشگاه شاهنشاه آریامهر. شاهنشاه اولیا حضرتا، آن روز و آن روزگاران که کوروش بزرگ نخستین منشور حقوق بشر را می نگاشت و داریوش تخت جمشید را بنا می نهاد و خسرو انوشیروان زنجیر داد و ایوان خیش می بست و یعقوب لیث یاران و بهکاران را به ایرانی خواهی می خواند و شاه اسماعیل و نادر پرچم افتخار می افشاردند، ایرانی داشتیم سرفراز و کامکار. و آن روز که از بد روزگار کشوری داشتیم از هم گسیخته، عظمتی بر باد رفته، کارگری رنج دیده و کشاورزی جور کشیده، ایرانی داشتیم ناتوان و بیمار. اما دیروز تاریخ که قیام دلیرانه رضاشاه بزرگ طلوع خورشید شاهنشاهی پهلوی را بشارت داد و رفاه و امنیت و استقلال و یکپارچگی را به ارکان آورد و حرکت و پیشرفت آغاز شد و ایران نو چهره نمود، دورانی پدیدار شد شکوهمند و پر افتخار. و امروز در نخستین نیم قرن شاهنشاهی پهلوی که موجی از سربلندی ها ما را بر اوج همه دوران های پر افتخار تاریخمان جای داده و پیوندی تاریخ ساز گذشته تابناک را به امروز درخشان پیوسته، وزنه سیاسی و اقتصادی هستیم و فرهنگی همسنگ روشنترین فرهنگ ها، کارگری آزاد و دهقانی با خانه آباد و ملتی با دانش و راد اطلس موجودیت ما را ساخته، ایرانی داریم بلند آوازه و نامدار. و فردا که پرچم افتخاراتمان بر دروازه های تمدن بزرگ افراشته شود و ستاره بختمان بر پیشانی روزگار بیش از پیش بدرخشد، ایرانی خواهیم داشت پرشکوهتر از گذشته ها که نامش با ازلیت دمساز و با ابدیت همراز خواهد بود. شاهنشاه اولیا حضرتا، در تاریخ درخشان ایران مردانی پدید آمدند که مشت روزگار در پیش دست توانایشان باز شده تا خود قلم سرنوشت را به دست گیرند و تاریخ ساز و تاریخ پرداز کشور خیش شوند. ملتی که چنین فرماندهانی پیدا کند هرگز راه فنا و فراموشی نمی پیماید و هیچگاه ستاره نامش غروب نمی کند. به یقین راز بقای قوم ایرانی در طول بیش از 25 قرن شاهنشاهی وجود چنین شاهنشاهانی بوده که دست سرنوشت در پنجه تدبیرشان اسیر و عشق سرشارشان به ایران عزیز بی‌نظیر بوده است. ملت ایران 150 سال از 2 قرن اخیر را در غبار فراموشی و بیخبری گرفتار شد تا با آغاز شاهنشاهی پهلوی غبار غم از چهره جانها زدوده شد و ایرانی پیدا کردیم که دست نوشته تاریخ نیست بلکه دلنوشته رضاشاه بزرگ و شاهنشاه آریامهر است. آریامهری که مهر ایران همچون مهری بر صفحه جانش جای دارد. شاهنشاه اولیا حضرتا، نوروز خجسته امسال در تاریخ 2535 ساله شاهنشاه ایران نوروزی نو و روزی به راستی نوین است. با تاریخی که از پس تاریکی ها با فروغی تابنده بیرون آمده و رستاخیزی که اینک قدرت همبستگی شاه و ملت را متجلی ساخته است. برای چاکر افتخار بزرگی است که در چنین مکان مقدس در جوار مرقد مطهر حضرت عبدالعظیم و در کنار آرامگاه رضاشاه کبیر در چنین روزی فرخنده مراتب تبریک و تهنیت خود و هیئت دولت و قضات و کارکنان دولت و اعضای حزب رستاخیز ملت ایران را به پیشگاه مبارک شاهنشاه آریامهر و اولیا حضرت شهبانو و والا حضرت همایون ولایت عهد ایران معروض دارد و از درگاه خدای بزرگ سلامت و وجود مبارکشان را مسئلت نماید. سپاس بیکران خداوندی را که غرور انگیزترین و روشنترین دورانهای ایران دوران آریامهر را به قوم ایرانی ارزانی داشته و سپاس به شاهنشاهی که با تکیه به تعالیم آسمانی اسلام و با عزم و اراده آهنین خیش این سرزمین مقدس را کامکار و این ملت بزرگ را نامدار و استقلال این مرز و بوم را پایدار ساخت. رئیس مجلس سنا از سوی سناتورها
والاترین مقام قانونگذاری در پیشگاه شاهنشاه آریامه. شاهنشاه، اولیا حضرتا، روزی که رضا شاه کبیر با نیروی توانای خود ایران را از سراشیب نابودی رها بخشید و ایران نو را بنیان نهاد، کشور ما که با تدبیر و شمشیر کوروش کبیر شاهنشاهیان آغاز شده بود، کشوری ناتوان و بی سر و سامان بود. ولی آن سردار نامی تاریخ با نیروی اراده و ایمان اساسی نو افکند و با حفظ استقلال و ایجاد امنیت و ثبات مملکت را رو به ترقی و کمال هدایت فرمود. روزی که شاهنشاه آریامه در عنفوان جوانی بر اورنگ شاهنشاهی نشستند، در اثر جنگ دوم جهانی تمام رشته ها گسیخته و شیرازه کارها از هم در رفته بود. سرزمین ما در اشغال سربازان بیگانه و ملت با قحطی و ناامنی و هرج و مرج دست به گریمه بود. ولی در اثر حسن تدبیر و بردباری شاهنشاه جوان و بیدار دل ما موانع و مشکلات را یکی بعد از دیگری از میان برداشت. کشور از سربازان اشغالگر و آذربایجان عزیز از دست بیگانه پرستان نجات یافت و با انقلاب شاه ملت و فرماندهی داهیانه شاهنشاه، ایران در صحنه سیاست جهان هر روز موقعیتی ممتازتر و مقامی والاتر به دست آورد و امروز همگام با پیشرفته‌ترین کشورها با نیروی مادی و معنوی و قدرت دفاعی مجهز راه به سوی تمدن بزرگ را با استواری می‌پیماید. اگر در روزگاران تاریک رهبران ناتوان غم و اندوه برای ملت ایران به یادگار گذاشتند، در دوران شکوهمند دودمان پهلوی روزگار ما با روشنایی و امید و سربلندی و سرافرازی همراه بود. فصل برجستگی این دوران در تاریخ ایران جاودان است. در لحظاتی چنین فرخنده از خداوند بزرگ می‌خواهم که ملت ایران در پرتو شاهنشاهی این دودمان جلیل همه روزش نوروز باشد. شاهنشاه اولیا حضرتا، مشروطیت ایران که با فداکاری آزادی خواهان به دست آمده بود، فقط در دوران شاهنشاهی پهلوی به صورت واقعی تحقق یافت و حکومت هرج و مرج و خودکامگی حکام و قانون شکنی زورمندان و اعمال و نفوذ بیگانگان پایان یافت و بر اثر انقلاب شاه و ملت زنان و مردان با برابری کامل از حقوق سیاسی برخوردار شدند و در سایه توسعه روزافزون دانش و بینش عمومی اکنون هر کسی میتواند از کلیه حقوق خود بهره‌مند شود. شاهنشاه اولیا حضرتا، ما سعادتمندیم که در عصر پهلوی زندگی میکنیم، یعنی عصری که با کار و کوشش و تلاش ایران دگربار از پی ساخته شد. عصری که شاهنشاه آریامه ایران را آنچنان بر فرهنگ و تدبیر هزاران سال پی افکندند تا هرگز از حوادث روزگار آسیب نبیند و همیشه در هر حال ایران و ایرانی به پیش در حرکت باشد. چاکر افتخار دارد این جاودانگی امروز و این فضای همیشه بهار ایران پهلوی و این جشن شکوهمند را به پیشوای مبارک از سوی ملتی تبریک عرض کند که در جهان موقعیتی ممتاز دارد و همراه همگام قدرتمندان روزگار به پیش میراند. همچنین از سوی همه نمایندگان سنا بهترین تهنیت‌ها را تقدیم و دوام و بقای ذات انور شاهانه و اولیا حضرت شهبانوی ایران و والا حضرت همایون ولیعهد را از خداوند بزرگ آرزو دارم. رئیس مجلس شورای ملی از سوی نمایندگان مردم ایران در پیشگاه همایونی. شاهنشاه اولیا حضرتا، نوروز 2535 سال شاهنشاهی ایران را هنگامی جشن می‌گیریم که آیین ملی بزرگداشت 50مین سال سلطنت دودمان شکوهمند پهلوی با عظمت و ابهتی بیمانند در چنین مکان مقدسی آغاز می شود. اجازه می خواهد
تا از جانب خود و عموم نمایندگان مجلس شورای ملی و ملت ایران دو جشن باستانی و ملی را به پیشگاه با فر و جای شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و والا حضرت همایون ولایت عهد و خاندان جلیل سلطنت تبریک و تهنیت عرض کند و با احترام فرصت سپاس و درود بی‌پایان خود را به روان پاک و تابناک سردار نامدار تاریخ ایران و بنیانگذار با اقتدار دودمان پر افتخار پهلوی تقدیم بدارد. 50 سال پیش روزی را به یاد می‌آوریم که اعلیحضرت رضا شاه کبیر در دورانی تاریک از تاریخ میهن ما زمام امور را به دست تدبیر و کفایت و درایت خود گرفت و با نیروی اراده تزلزل ناپذیر و ایمانی راسخ از کشوری در هم ریخته و از هم گسیخته و ملتی پریشان و سرافکنده ایرانی آزاد و آباد و سرفراز و به خود متکی و از غیر بی نیاز به وجود آورد. شالوده استقلال و وحدت ملی را بر بنیانی قویم استوار و راه‌های پیشرفت به سوی مراحل ترقی و کمال را هموار ساخت. دست اجانب را کوتاه و بیگانگان و بیگانه پرستان را به این حقیقت مسلم آگاه ساخت که از این سو دیگر راهی نیست. سپس روزی را به یاد می‌آوریم که فرزند برومندش اعلی حضرت همایون محمد رضا پهلوی آریامهر در اوان جوانی بر پریده سلطنت باستانی تکیه زدند و با عزمی جزم و اراده نیرومند با رهاوردهای جنگ جهانی دوم که کشور ما را نیز به ناحق در آتش بیداد خود می‌سازند به مبارزه برخاستند و در این جهاد مقدس به خواست خداوند و در سایه درایت و ابتکار ذاتی بر همه مشکلات موانع پیروز شدند. رشته‌های پیوند ملی را که در آن هنگام به مویی بسته بلکه به مکر بیگانگان و بیگانه پرستان از هم گسسته بود، بار دیگر محکم و استوار به هم پیوستند. اکنون امروز را می‌بینیم که به برکت انقلاب شاه و ملت و در سایه فرماندهی داهیانه اون رهبر خردمند و با اتکا به 3 اصل اصیل حزب رستاخیز ملت ایران با سرعت به سوی تمدن بزرگ پیش می‌رویم و با سربلندی و غرور به فردای خود می‌نگریم که با برخورداری از آنچه در دوران پرشکوه آریامهری به دست آورده ایم، متکی به وحدت ملی و عدالت اجتماعی و استقلال اقتصادی و مواریث گرانقدر فرهنگی و معنوی جای خود را در رده اول از کشورهای پیشرفته جهان باز یافته و به تمدن بزرگی که در اندیشه بلند و رهبر خردمند است رسیده ایم. در این روز فرخنده از درگاه خداوند متعال مسئلت داریم که شاهنشاه ما را 100 سال به این سالها بر اریکه شاهنشاهی ایران مستدام و پایدار بدارد تا راهی را که این چنین با درایت و کفایت در مسیر رستگاری و سرافرازی ملت خود پیموده‌اند همچنان با شهامت و استقامت ادامه دهند و به غایت آمال خویش در تأمین هرچه بیشتر سربلندی و سعادت ملت ایران نایل آید. ارتشبد ازهاری رئیس ستاد بزرگ ارتشداران از سوی نیروهای مسلح شاهنشاهی که پرچم ایران را در آسمانها، در شهرها و دریاها سرافراز برپا داشتند. شاهنشاه‌ها، اعلیحضرت‌ها، آفتاب 2535 فروردین بر پرچم شاهنشاهی ایران تابیده است. پرچم شاهنشاهی ایران در 2535 سال صدها میدان نبرد را آزموده است. 10 بار اهریمنان پرچم ایران را به خاک خون کشیدند و هزاران بار فرزندان ایران زمین در پرتو راهبری شاهنشاهان بزرگ پرچم ایران را سرافراز و سربلند پاسداری کردند.
پرچم ایران امروز رمز فراز عظمت چندین هزاره تاریخ ایران را در درون دارد. بازوی توانا و تدبیر شاهنشاهان بزرگ پرچم ایران را یکی بعد از دیگری با سربلندی به نسل امروزی ایرانی رسانیده است. شاهنشاه‌ها اولیا حضرت‌ها در یک لحظه تاریخی و آن روز که بیگانگان پرچم ایران را سرافکنده می‌خواستند، دست توانای اعلی حضرت رضاشاه کبیر سردار تاریخ ایران این پرچم را به استواری برپا نگاه داشت. شاهنشاهی پهلوی، اصل سرافرازی و سربلندی پرچم شاهنشاهی ایران و اصل اعتلاء نام ایران بزرگ است. شاهنشاه‌ها، اولیا حضرت‌ها، در این لحظه تاریخی، در این نوروز سال 2535 پرچم شاهنشاهی ایران از کران تا کران ایران بزرگ بر فراز کوه و دشت، بر فراز کارخانه ها و کشتزارها، بر فراز شهرهای بزرگ صنعتی، بر فراز هزاران مدرسه و دانشگاه، بر فراز هزاران سازمان خدمتگزار کشور و بر فراز امواج آبهای ایران از خزر تا خلیج فارس تا آبهای دوردست در اهتزاز است. شاهنشاه‌ها، اولیا حضرت‌ها، در این لحظه تاریخی سربازان ایرانی با قلب‌های آگنده از مهر شاه نوروز را جشن می‌گیرند. در این نوروز فرخنده که 50 سال شاهنشاهی پهلوی قدرت اقتصادی و نظامی و سیاسی ایران را به اوج عظمت رسانیده، دشمنان ایران در برابر استحکام مادی و روحی سربازان ایران گرفتار ضعف و ترس و ناتوانی هستند. شاهنشاه‌ها، اولیا حضرت‌ها، افسران، درجداران و سربازان نیروهای مسلح شاهنشاهی افتخار دارند که به رهبری هوشیارانه بزرگ ارتشداران، پاسداران ایران سرسبز و پررونق امروز هستند و با قدرت صلح را در پهنه عظیم از این منطقه حیاتی جهانی پاسداری می‌کنند. شاهنشاه‌ها، اولیا حضرت‌ها، ما ارتشیان که درس جانبازی و خدمتگزاری را در مکتبی که به دست توانای دو شاهنشاه پرقدرت و خردمند پایه‌گذاری شده است آموخته ایم، آماده ایم تا به فرمان فرمانده تاجدار خود در راه حفظ شرافت ملی و استقلال این مرزبوم با آزادگی ملت ایران و بقای شاهنشاهی پرفروغ جان خود را نثار کنیم و نشان دهیم که تلاش و کوشش خجسته سردوزمان شاهنشاهی پهلوی و اعلی حضرت همایون شاهنشاه آریامهر بزرگ ارتشداران را آب می‌داریم و اطمینان داریم که 50 سال سلطنت پهلوی حلقه زرینی است که گذشته پر افتخار را با آینده‌ای درخشان‌تر و پربرکت‌تر پیوند می‌زند. در این روز تاریخی افسران، همافران، درجداران، سربازان و کارمندان نیروهای مسلح شاهنشاهی ضمن تجدید سوگند سربازی با قلبی سرشار از عشق به شاهنشاه بزرگ و میهن گرامی به مناسبت 50مین سال شاهنشاهی پهلوی گرمترین شادباش‌ها، درودها و سپاسهای سربازی خویش را به پیشگاه اعلی حضرت همایون شاهنشاه آریامهر بزرگ ارتشداران تقدیم می‌دارد. از درگاه یزدان پاک سلامتی و پیروزبختی اعلی حضرت همایون شاهنشاه آریامهر بزرگ ارتشداران، اولیا حضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و والا حضرت همایون ولایت عهد ایران را مسئلت می‌نماییم.
و آرزومندیم که فروغ آریامهری بر این سرزمین یزدانی جاوید بماند و آفتاب درخشان شاهنشاهی پهلوی همواره بر گسترده خاک این مرز و بوم بتابد. جاوید اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر بزرگ ارتشداران پاینده ایران سرافراز نیروهای مسلح شاهنشاهی. سفیر اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی در مقام مقدم السفرا در پیشگاه مظهر قدرت ملت ایران. Your Imperial Majesty, it's my privilege and great pleasure to present not only on behalf of شاهنشاها، مایه بسی مباهات است که نه تنها از طرف نیکولای پادگورنی صدر هیئت رئیسه اتحاد جماهیر شوروی، بلکه از طرف تمام نمایندگان سیاسی مقیم دربار شاهنشاهی تهنیت‌های صمیمانه و آرزوهای قلبی خود را به مناسبت نوروز به پیشگاه آن اعلیحضرت تقدیم می‌دارند. the celebration of the new Iranian year of 2535 coincides with the beginning of the solemnities in Iran in the frame of the Pahlavi year. During the half a century past, Iran has achieved substantial results in economic and social fields, and recently has جشن‌های taken نوروزی سال 2535 شاهنشاهی با بزرگداشت آیین 50 سال شاهنشاهی پهلوی همراه است. with the طی نیم قرن اخیر ایران در زمینه‌های اجتماعی و اقتصادی به نتایج اساسی و ثمربخشی دست یافته و در زمینه بین المللی و در فعالیت‌های سازمان ملل متحد نقش مهمی ایفا کرده است. من و همکارانم موفقیت‌های بیشتری را برای ایران آرزو می‌کنیم. ما به پیشرفت ایران ایمان و اعتقاد داریم. این پیشرفت به ویژه در سالهای اخیر تحت رهبری‌های خردمندانه اعلیحضرت شاهنشاه و هوشیاری مردم ایران و با بهره‌گیری از منابع سرشار طبیعی این کشور چشمگیر بوده است. به شکرانه عادی شدن روابط بین الملل، تلاش‌های خردمندانه آن اعلیحضرت برای تحکیم روابط دوستی و تفاهم بین المللی در چند سال اخیر به برقراری صلح در این منطقه کمک فراوان کرده است. یک بار دیگر اجازه می‌خواهد صمیمانه‌ترین تهنیت‌های خود را به پیشگاه اعلیحضرت شاهنشاه، اعلیحضرت شهبانو، والاحضرت ولیعهد و اعضای خاندان جلیل سلطنت و نیز ملت ایران تقدیم دارد. as well as to the friendly people of Iran. امام جمعه تهران با دعای خیر و برکت در پیشگاه شاهنشاه اسلام پناه. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله ذی الملک و الملکوت، الحمد لله ذی العزت و العظمت و القدرت و الکبریاء و الجبروت و صلی الله علی محمد خاتم النبیین و علی ائمة المعصومین من الان الی قیام یوم الدین. شاهنشاه اولیا حضرتا، ملت مسلمان ایران هر نوروز را با نام خداوند آغاز می کند. سرزمین پاک ایران همیشه به نور خداپرستی روشن بوده است. این سرزمین به نور لایزال نبی اکرم و ائمه اطهار صلوات الله و سلامه علیهم روشن است. هفت سین ایرانی و سفره نوروز ملت ایران همواره به قرآن کریم منور بوده و خواهد بود. نام رضا برای ملت ایران نامی است مقدس که قلب هر ایرانی را روشن می کند. ایران سرزمین پاک رضوی و مشهد مقدس حضرت ثامن الائمه علی ابن موسی رضا علیه السلام است. قلب شاهنشاه ایران، قلب خاندان جلیل سلطنت با قلب ملت ایران همیشه و همه جا به مهر شاه خراسان روشن می باشد. شاهنشاهان بزرگ پهلوی نام رضا را دارند. رضا شاه کبیر اعلی حضرت محمد رضا شاه پهلوی و اعلی حضرت رضا ولیعهد جوانبخت ایران از خداوند بزرگ مسئلت دارد که این نام مقدس را در ایران پایدار و روشن بدارد. این نام مقدس
بهترین فال نیک برای توفیق و بقای دودمان پهلوی در ظل توجه و تایید خاص حضرت سامن الائمه علیه السلام در راه خدمت به خلق است. ایران در دوران شاهنشاهی پهلوی به درجه از توانایی و پیشرفت رسید که امروز یکی از تواناترین کشورهای اسلامی در سراسر جهان اسلام است. امروز کشورهای اسلامی به قدرت ایران امید بستند. شاهنشاه ایران دست یاری و مددکاری به سوی کشورهای اسلامی گشودند. کشورهای اسلامی در آسیای افریقا از کمک‌های بی‌دریغ ایران بهره‌مند شده و خواهند شد. شاهنشاه اسلام پناه موجب شد که میلیون‌ها مسلمان در کشورهای اسلامی با تکیه به کمک مادی و ارشاد ایران برای بهبود زندگی خود کوشش و تلاش کنند و این حکم قرآن مجید است که برادر مسلمان به کمک برادر مسلمان بشتابد تا خداوند مسلمانان را یاری دهد. از خداوند بزرگ مسئلت دارم که وجود مبارک شاهنشاه را برای خدمت به اسلام پایدار و در امان بدارد. کمک به گروه های محروم جامعه و استقرار عدل و مبارزه با ستم و تبعیض از نخستین روز سلطنت شعار شاهنشاه آریامهر بوده است. شاهنشاه آریامهر با انقلاب شاه و ملت که متکی بر تعالیم عالیه اسلامی می باشد، آرزوی سردودمان پهلوی و آرزوی پهلوی دوم را تحقق بخشیدند. فرمان دانش رایگان و بهداشت رایگان، یعنی ترویج علم و ترویج سلامت و تندرستی، امر صریح شارع مقدس اسلام است. شارع مقدس اسلام همیشه مسلمانان را تندرست و دلهایشان را به نور علم روشن خواسته است. شاهنشاه آریامهر همواره ایمان عمیق و قلبی خود را به مقدسات مذهبی نشون دادند و به طوری که خود نوشته‌اند احساس رسالتی دارند که از جانب اولیای دین در راه خدمت به کشورشان و به عالم اسلام به معظم الله محول شده است. در پناه قرآن مجید و در پناه توجه و تأیید حضرت خاتم النبیین محمد ابن عبدالله صلی الله علیه و آله و سلم و در پناه ائمه اطهار علیهم السلام برای اعلیحضرت همایون محمد رضا پهلوی شاهنشاه آریامهر، والیا حضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و والا حضرت همایون رضا پهلوی ولیعهد ایران آرزوی دوام و بهترین نوروز و بهترین سال را دارند. تا ملت مسلمان ایران همچنان در زیر پرچم شاهنشاهی ایران که تحت حمایت قرآن مجید و ولی عصر عجل الله تعالی فرجه آسوده و مرفه و نیرومند زندگی کنند. شعر از ملک الشعرای بهار، شاعر شاهنشاهی پهلوی. مژده که بگرفت جای از بر تخت کیان، شاه جهان پهلوی میر جهان پهلوان. نابغه راستین قائد ایران زمین، پادشه بیغرین خسرو صاحب قران. شیردل و پیلتن یک سوار وطن، فارس لشکر شکن قائد کشورستان. مهر زبرجیز خواست کسل سعادت کجاست، روی به شه کرد راست گفت که آن است آن. تا تو نشستی به تخت تا تو رسیدی به گاه، گشت ثمرها درست گشت خبرها عیان. فر تو تجدید کرد عهد تو تکرار کرد، عزم تو کرد استوار بخت تو کرد امتحان. خسروی کیقباد سلطنت داردوش، واقعه اردشیر نهضت نوشیروان. باش که از فر بخت باز مکرر کند، عهد همایون تو شوکت عهد کیان.
سرحد ایران کند فسحت دیرینه کس، با سخن پارسی امر تو گردد روان. پرتو انصاف و عدل کرده منور زمین، غرش سعی و عمل خواسته تا آسمان. سپاس ملت ایران. به روزگار پهلوی که روزگار شکفتن است و خانه رفتن، به روزگار پهلوی که هر روزمان یک نوروز است، به روزگار پهلوی که روشن است از امواج خزر تا دهانه هرمز، سخن نگوییم از تاریکی ها که گفتند سخن گستران این سرزمین، یاد شب در حضرت خورشید شرط ادب نیست. جمشید خورشید ایران بود، خداوند بزرگ روشنایی ها را به او سپرد. چندین هزاره در آتش دل سوختیم، تا پیشا پیش عروسان اندیشه انسان مشعلهای همیشه روشن برافروختیم. ما فرزندان ایران و مشعلدار تمدن انسانی، ما آفریدگار تاریخیم، ما ایرانی. ایران این سرزمین هزارهای روشن. آن روز که خورشید در آسمان ایران فرو می نشست، آن روز که گلهای همیشه بهار ایران می پژمرد، آن روز که یک ملت جز یاد گذشته ها چیزی به یاد نداشت، آن روز که خاموش بود تخت جمشید و دشت مرغاب، آن روز که در زیر غبار اندوه بود شاهنشاه نامه سردار طوس، آن روز که تنها مانده بودند سعدی هایمان، حافظ هایمان و فردوسی های این سرزمین اندیشه و خرد، آن روز که دلهای آشنا بیگانه بودند در سرزمین آشنایی ها، آن روز که یک ملت در انتظار خورشید بود، با نام تو ای شاهنشاه بزرگ، با نام تو ای رضا شاه کبیر، خورشید ایران از درون آرزوهای یک ملت برآمد. تو برآمدی و تو گفتی که نمی میرد آن ملت که کوروش ها در سینه دارد. کوروش کیست؟ آن داریوش. کوروش کیست؟ آن اردشیر. کوروش کیست؟ آن نوشیروان. کوروش کیست؟ آن یعقوب پسر لیث که زادگاهش سیستان است. کوروش کیست؟ آن شاه اسماعیل که از آذربایجان برخاست. کوروش کیست؟ آن شاه که برخاست از سرزمین زیاریان، از سرزمین دیلمیان، از الاشت مازندران، او شاه شاهان، رضا شاه فرزند ایران. ایران این سرزمین هزارها، ایران این سرزمین کوروش ها، ایران این سرزمین خورشید، ایران این سرزمین آتش های همیشه روشن، این سرزمین نور، این سرزمین راج، این سرزمین خرد. به روزگار پهلوی که روزگار شکفتن است و خانه رفتن، به روزگار آریامهر ایران زمین که هر روزمان یک نوروز است، که روشن است خانه کارگر، که روشن است
کاشانه روستایی، که روشن است کاخهای سرافراز ایران از نیاوران تا جزیره کیش، که روشن است از امواج خزر تا دهانه هرمز. سخن نگوییم از تاریکی ها، که گفتند سخن گستران این سرزمین. یاد شب در حضرت خورشید شرط ادب نیست. خداوندا به ما آن شایستگی بخشای، که فرمان بریم به بایستگی دادگر ایران را. و پاس دارش در پرتو رحمتت ای دادگر آسمان ها. سرافراز ایران و سنگرهای سربازانمان پرگل باد. نوروزمان پیروز و هر روزمان یک نوروز. درود گرم من به ملت بزرگ ایران، به ملتی که نیروی لایزالش بار دیگر در آیین شکوهمند همبستگی شاه و ملت متجلی شده است. درود من به شاهنشاهان بزرگ و سرداران دلیر تاریخ ایران، به همه مردان و زنان ایرانی که پرچم پر افتخار این شاهنشاهی کهن را چون ودیعه‌ای مقدس از نسلی به نسل دیگر سپردند. درود من به رضا شاه کبیر، سردار بزرگ تاریخ ایران و بنیانگذار شاهنشاهی پهلوی، مردی که از میان ملت ایران برخاست و هرگز جز به ایران نیندیشید. برای ایران زیست و برای ایران مرد. امروز در 2535مین نوروز شاهنشاهی ایران و در 50مین نوروز شاهنشاهی پهلوی، در برابر آرامگاه ایرانی بزرگی که روانش در کنار ما و همراه ماست، به نام پرچمدار شاهنشاهی ایران، پیمان جاوید دودمان پهلوی را با ملت خودم که به فرمان بروایی آن افتخار دارم تجدید می کنم. در پیشگاه تاریخ ایران اعلام می دارم که ما خاندان پهلوی مهری جز مهر ایران و عشقی جز سرافرازی ایرانیان نداریم و وظیفه‌ای جز خدمت به کشور و ملت خویش برای خود نمی شناسیم. ما از میان ملت ایران برخاسته ایم، در خاک مقدس ایران زاده شده ایم و در همین سرزمین مقدس نیز به خاک خواهیم رفت. 50 سال است که جبهه پیوسته شاه و ملت در گرماگرم تلاشی شکوهمند در راه رستاخیز ملی ایران است. 50 سال است که ایران سازندگی و آفرینندگی است و اگر در این میان دوران فترتی این نهضت بزرگ ملی را متوقف ساخت، اکنون اون دوران شوم برای همیشه سپری شده است. امروز به یقین می‌دانیم که راه ملت ایران به جانب دوران تمدن بزرگ راهی است که پیروزمندانه ادامه خواهد یافت و در کوتاه زمانی این ملت را در نخستین صفوف ملل سرفراز جهان جای خواهد داد. راهی که ما و شما دست در دست هم از روز تاریخی 3 اسفند تا به امروز پیموده ایم، راهی به راستی دراز و دشوار بوده است. بسیاری از شما در این مدت خود در کارهای کشور شرکت داشته اید و بسیاری دیگر نیز جوانان و کودکانی هستید که از خلال صفحات تاریخ با ماجراهای این دوران پرنشیب و فراز آشنا خواهید شد.
نمیخواهم این صفحات را اکنون برای شما ورق بزنم، زیرا قضاوت آنچه گذشته است تنها با تاریخ و با ملت ایران است. فقط یادآوری میکنم که در خلال این مدت در یکی از شومترین روزهای تاریخ چند هزار ساله ما حاصل تلاش‌ها و کوشش‌های طاقت فرسای سعدودمان خاندان پهلوی با شبیخون بیگانگان یک شبه در هم ریخت. زیرا خوشباوری ما در برابر روابط بین‌المللی و عدم آمادگی نظامی که الحق فرصتی نیز برای آن نبود، کار را بر شبیخونگران آسان کرده بود. پس از آن در طول 12 سال این سرزمین جولانگاه نیروهای اهریمنی شد که جز پراکندگی و آشفتگی و بیگانه پرستی و مردم فریبی چیزی برای آن به ارمغان نیاوردند. اما در تاریخ ایران مقدر چنین بوده است که هرگز اهریمن را در این سرزمین فروغ جاوید امکان پای گرفتن نباشد. بدین جهت با عنایت کامله پروردگار من و شما توانستیم به نیروی پیوند ناگسستنی و جاودانی خود این دوران غم‌انگیز را در پشت سر گذاریم و با انقلاب پیروزمندانه شاه و ملت عصری تازه را در تاریخ کهن این کشور آغاز کنیم. عصری که در آن ظلمت اهریمنی برای همیشه پایان یافته و جای خود را به فروغ یزدانی سپرده است. در این دوران پر افتخار نوین بود که یک بار دیگر اعجاز نبوغ ایرانی به صورتی پرشکوه بر صفحات تاریخ ایران نقش بست. ملتی حماسه آفرین به دنبال افتخارات کهن حماسه‌ای نو در انسانی ترین چهره آن آفرید. حماسه‌ای که به تابناکی آسمان ایران، به استواری صخره‌های البرز کوه، به زایندگی امواج نیلگون خلیج پارس، حماسه شکوهمند سازندگی و آفرینندگی، حماسه سرفرازانه آزاد مردان و آزاد زنان، کشاورزان از بند رسته و کارگران پول و پولاد بازوی نیرو آفرین و برخوردار و سهیم و شریک در حاصل تلاش خیش، سپاهیان افسانه‌ای دانش و آبادانی و تندرستی، حماسه گسترش کشورگیر دادگستری قضایی و عدالت اجتماعی، حماسه احقاق کامل حقوق ملی از بابت ثروت‌های خداداده ملت ایران، حماسه رهبری پیکار جهانی برای گزینش نظمی عادلانه در جای نظام بیدادگرانه کهن. من به نام فرماندهی این شاهنشاهی جاودان با تاریخ ایران پیمان می‌بندم که این حماسه زرین ایران نو تا پیروزی کامل ادامه خواهد یافت و هیچ نیرویی در جهان یارای برابری با پیوند پولادین شاه و ملت را نخواهد داشت. دیگر شبیخونی نابهنگام ما را غافلگیر نخواهد کرد، زیرا که ملت ایران و نیروهای مسلح آن که از ملت برخاسته‌اند و از قدرت لایزال ملی نیرو میگیرند، برای پاسداری سرزمین مقدس خیش روز و شب بیدارند. دیگر بیگانه و بیگانه پرست را امکان رخنه در بنای استوار حاکمیت ملی ما نخواهد بود، زیرا اکنون سرنوشت ایران تنها به دست ایرانی با نیروی ایرانی و به خاطر ایران تعیین می شود و همواره نیز چنین خواهد بود. ایران امروز ایران سازندگی، ایران ایمان و اعتماد و امید، ایران معنویت و بشردوستی است و این نقشی است که ما نه تنها در کشور خویش بلکه در صحنه جهانی نیز ایفا می‌کنیم. ما نیک می‌دانیم و همه جهانیان نیز می‌دانند که ایران امروز کشوری نیرومند با قدرت روزافزون سیاسی و اقتصادی و نظامی و برخوردار از حیثیت بی‌سابقه جهانی است. ولی ما اعلام کرده ایم که این نیرو جز در راه خیر و صلاح جامعه بشری به کار نخواهد رفت. ما برای همه ملل جهان خواستار صلح و ترقی، خواستار رفاه و نیکبختی هستیم و صدای ما در هر مورد صدای حق و عدالت است.
ما خوشبختی و رفاه خیش را در رفاه و خوشبختی همه ملل جهان و نه به حساب دیگران می جوییم. دنیا می تواند روی کشور ما و نیروی ما به عنوان یک پشتوانه محکم حق و عدالت حساب کند و ما این رسالت انسانی را با همه مسئولیت آن با وقوف کامل میپذیریم. ملت بزرگ و عزیز من، بار دیگر میگویم که رمز همه پیروزی های ملی ما در میراث معنوی تاریخ کهن ایران در رابطه هزاران ساله فرماندهی شاهنشاهی ایران با نیروی ملی و در فداکاری متقابل این دو مقام نهفته است. یک پارچگی ملی اکنون با استقرار یک حزب واحد کاملا ایرانی، یعنی حزب رستاخیز ملت ایران، بیش از هر وقت دیگر تحقق یافته است و این وحدت توأم با قدرت قوای مسلح شاهنشاهی ایران شرایطی را پدید آورده است که در پرتو آن هیچ عاملی نمیتواند مانع پیشرفت روزافزون کشور ما و رسیدن به هدفهای ملی و نجیبانه آن گردد. به یاری پروردگار توانا من و شما دست در دست هم راه پیروزمندانه خیش را به سوی عظمت و قدرت روزافزون کشور و به سوی ترقی و سعادت هرچه بیشتر مردم آن مصممانه دنبال خواهیم کرد. ما با اتکا به میراث پرشکوه کهن آینده‌ای باز هم پرشکوه‌تر از گذشته خواهیم ساخت. من پرچم شاهنشاهی ایران را افراشته و پر افتخارتر از همیشه به شاهنشاه آینده ایران خواهم سپرد و او نیز آن را همچنان پر افتخار و افراشته به دست جانشین خود خواهد داد. ایران جاوید روز به روز سرافرازتر و ملت ایران روز به روز برومندتر و سعادتمندتر خواهد شد. خداوند ایران در این راه شکوهمند مقدس یار همه ما باد. حي على الصلاة
الله
یکم فروردین ماه 2535 روز آغاز است. آغاز به سوی تمدن بزرگ. شاهنشاه ایران و گام‌های نخستین.